أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین پس از تلاوت شهادتین و استعاذه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند در خطبه پیشتر از خطبه گذشته رخدادهای مربوط به حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیان می شد و در ضمن آن ارجاعاتی را تقدیم کردم که ثابت می کنند که حضرت ابوبکر به مرتدان به دلیل ارتدادشان مجازات نکرده بود، بلکه دلیل آن شورش و جنگ آنها بود. در این باره داور و عادل حضرت عصر حاضر حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام هم این ارتداد را به شورش و بغاوت تعبیر کرده اند. آن حضرت با ذکر شجاعت و دلیری حضرت ابوبکر در این رابطه می فرمایند بر اهل تحقیق پوشیده نیست که دوران خلافت حضرت ابوبکر پر از ترس و مشکلات و مصائب بود. با وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اسلام و مسلمانان دستخوش مصائب شدیدی قرار گرفتند. بسیاری از منافقان راه ارتداد را در پیش گرفتند و زبانهای این مرتدان بسیار دراز شد و گروهی از مفتریان ادعای نبوت را سر دادند و غالب بادیه نشینان به دورشان جمع هم شدند، تا این حد که با مسیلمه کذاب نزدیک به 100,000 جاهل و فاسق همراه شدند و فتنه ها اوج گرفت و بر مصائب افزوده شد و مردم دور و نزدیک را آفات احاطه کرد و گوی بر مؤمنان زلزله شدیدی آمد. آنگاه تمام مردم مورد آزمایش قرار گرفتند و شرایط ترسناک و هوش ربا رقم خورد و آنگاه مؤمنان آنچنان عاجز و ناچار بودند که در دلشان آتش شعله‌ور بود یا به گونه‌ای بودند که گویی با کار دزیب شده باشند. گاهی آنها در فراق حضرت خیر خلایق صلی الله علیه و آله و سلم و گاهی به سبب این فتنه ها که همانند آتش سوزان پدیدار شده گریه می کردند. هیچ امنیت برقرار نبود. فتنه جویان همچون سبزه‌ای که روی لجنزار می روید بسیار فراوان بودند. ترس و نگرانی مؤمنان بسیار زیاد شده بود و دل پر از وحشت و اضطراب بود. در این چنین شرایط حضرت ابوبکر رضی الله عنه حاکم وقت و خلیفه حضرت خاتم النبیین برگزیده شد. آن حضرت با دیدن
راه و روش های منافقان و مرتدان به غم و اندوه فرو رفت و در اثر آن همچون باران تابستان می گریست و همچون چشمه روان اشک می ریخت و برای خیر اسلام و مسلمانان دعا می خواند. از حضرت عایشه رضی الله عنها روایت نقل شده است که فرمود وقتی پدرم به عنوان خلیفه برگزیده شد و خدا به او امارات سپرد، وی در بدو خلافت خود هر نوع فتنه را به اوج دید و شورش و بغاوت مدعیان دروغین نبوت و مرتدان منافق را مشاهده کرد و آنچنان با مشکلات فراوانی روبرو شد که اگر کوهی با آن مشکلات روبرو می شد بلا فاصله متلاشی می شد، ولی به وی صبری همچون صبر پیامبران عطا شده بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام می افزایند که تا آن که یاری و نصرت الهی سر رسید و مدعیان دروغگوی نبوت و مرتدان کشته و هلاک شدند و فتنه ها رفع گشت و مصائب از بین رفت و مسئله فیصله یافت و خلافت قوی و محکم شد و خدای تعالی مؤمنان را از آفات بزرگی نجات داد و ترسشان را به امنیت خاطر تبدیل کرده و دینشان را ثابت و پابرجا ساخت و جهان را بر حق استوار نمود و صورت فتنگران را سیاه کرد و وعده خود را ایفا نمود و بنده خود را حضرت ابوبکر کمک کرد و سرداران سرکش و بتها را نابود ساخت و در دل کفار چنان رعب و وحشت انداخت که آنان شکست خود را پذیرفتند و عاقبت توبه کرده و از کرده خود رجوع نمودند و همین وعده خدای قهار بود و او صادقترین صادقان است. پس تأمل کنید که چطور وعده مربوط به خلافت با تمام علائم و لوازم خود در ذات حضرت ابوبکر صدیق به تحقق رسید. از خدا دعا میکنم که برای این تحقیق سینه تان را باز کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند تأمل و تعمق کنید که در هنگام به خلافت برگزیده شدن حضرت ابوبکر مسلمانان در چه حال بودند. اسلام به سبب مشکلات و مصائب همچون آدم سوخته شده در حالت بسیار وخیم بود. سپس خداوند متعال به اسلام قدرت آن برگرداند و آن چاه عمیق در آورد و مدعیان دروغگوی نبوت را به عذاب دردناک کشت و مرتدان همچون چهارپایان هلاک گشتند و خدا مؤمنان را از آن حالت ترس که همچون مردگان بود در امنیت قرار داد. مؤمنان پس از رفع این رنج و مشکل خوشحال بودند و حضرت ابوبکر صدیق را تبریک می گفتند و با تهنیت گوی با او دیدار می کردند و او را می ستودند و در بارگاه الهی برای او دعاها می خواندند و اداب و تعظیم و تکریمش را با شورش و جوشش به جای می آوردند و مهر و محبتش را عمیقاً در دل خود جای دادند و در تمام امور خود از او پیروی می کردند و سپاسگزارش بودند. آنان دل خود را روشن و صورت خود را شاد نمودند و بر مهر و محبتش بسیار افزودند و با تمام تلاش و کوشش از او اطاعت نمودند. آنها وی را موجودی مبارک و همچون پیامبران مؤید و منصور خدا می دانستند و تمام این به سبب صدق و یقین کامل حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بود. این گفتار از ترجمه اردوی کتاب عربی سر الخلافه حضرت مسیح موعود علیه السلام برگرفته شده است. هنگامی که این فتنه ارتداد و شورش بپا شد، حضرت ابوبکر برای رفع آن بعضی از دسته ها را فرستاده بودند
قبلا هم ذکر شده است که بعد از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تقریبا تمام عرب رو به ارتداد گذاشته بودند. بعضی از مردم آنها بودند که وقت از دادن زکات سرباز زده بودند و عملیاتی که علیه آنها انجام شد ذکر آن فتنه است. حال گروه دوم را ذکر میکنم که نه تنها اسلام را ترک کردند بلکه دست به شورش هم زدند و مسلمانان را به قتل هم رساندند. حال حضرت ابوبکر عزم خود را جزم کرد که این گروه را سر جای خود بنشاند. در کتاب بدایه و نهایه نوشته شده است که پس از این که لشکر اسامه کمی استراحت کرد، حضرت ابوبکر با لشکر اسلامی از مدینه سوار شده و به سوی ذوالقصه روان شدند که از مدینه به مسافت سفر 1 روز و 1 شب واقع است. این محاسبه مطابق با اسباب سفر آن زمان بود. صحابه کرام که حضرت ابوبکر به مدینه باز گردد و برای جنگ، صحابه کرام که حضرت علی نیز در میانشان بود، اصرار می‌کردند که حضرت ابوبکر به مدینه باز گردد و برای جنگ با اعراب فردی شجاع را بفرستند. در این رابطه حضرت عایشه روایت کردند که هنگامی که پدرم با شمشیر براهنه بر مرکب سوار شد، حضرت علی بن ابی طالب افسار ناقه اون حضرت را گرفت و عرض کرد: ای خلیفه رسول صلی الله علیه و آله و سلم، به شما سخنی میگویم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در روز جنگ احد فرموده بودند: شما چرا شمشیر کشیده اید؟ لطفاً با جان خود ما را به مشکل نیندازید. حضرت علی به حضرت ابوبکر گفتند که ما به سبب جان خود به خطر نیندازید. به خدا اگر ما آسیب جان شما دیدیم، در آن صورت بعد از شما نظام اسلام باقی نخواهد ماند. آن زمان حضرت ابوبکر بازگشتند و لشکر را روانه کردند. وقتی حضرت اسامه و لشکرش استراحت کرد و سواری هایشان هم تازه دم شدند و اموال فراوان زکات هم رسیدند و بیش از نیازهای مسلمانان بودند و حضرت ابوبکر آن مال بین لشکر توزیع کرد و 11 لوا بسته و لوای برای حضرت خالد بن ولید بست و فرمان داد که او در مقابل طلحه بن خیلد برود و بعد از فراغت آن مهم برای مقابله با بطاح بن مالک برود. تمام اینان کسانی بودند که مرتدین بودند و می‌خواستند جنگ کنند. اگر آنان در مقابل آنان متحد شدند، یعنی در بطاح، این اسم چشمه‌ای در منطقه بنو اسد است، لشکری به آن سمت روانه کرد. لوایی برای حضرت اکرمه بن ابو جهل بست و برای مقابله با مسیلمه روانه کرد. لوای سوم برای به حضرت مهاجر بن ابو امیه بست و فرمان داد که او با لشکر انسی مقابله کند. سپس ابنایی که در مقابل قیس بن مکشوح و اهل یمن دست به کار بودند از آنان کمک کند. ابنا قومی از اهل فارس بود و آنان در یمن سکونت اختیار کرده بودند و بین عرب ازدواج کرده بودند و فرمودند که بعد از فراغت در مقابل کنده به حضرموت برود. حضرموت هم منطقه‌ای در یمن است. لوای چهارم به حضرت خالد بن سعید بن عاص بست و او را به حمقتین فرستاد و این هم به مرز سوریه قرار دارد. لوای پنجم به حضرت عمرو بن عاص بست و او را به کدا و ودیه و در مقابل حارس فرستاد. لوای ششم به حضرت حذیفه بن محسن غلفانی بست و فرمان داد که به اهل دباب برود.
دبا هم یکی از بازارهای عرب بود. شهری معروف و قدیم در عمان بود و جای بازار بازرگانی برگزار می شد. لوای هفتم به حضرت ارفجه هرسمه بست و دستور داد که به مهره برود. مهره اسم منطقه در یمن است. حضرت ابوبکر به هر دو فرمودند که به یک جا جمع بشوند، اما مناطقی به هر دو سپرده شده اند. آنجا هر دو امیر یکدیگر خواهند بود، یعنی اولین فردی در یمن و نفر بعدی در جای دیگر. حضرت ابوبکر به امیر هر دسته فرمان داد که از تمام مناطقی رد شوند و مسلمانان قوی از آنجا را همراه خود بگیرند و برخی افراد نیرومند را برای محافظت منطقه تعیین کنند. یک نویسنده در مورد تقسیم حضرت ابوبکر نوشته است که ذوالقصه پایگاه نظامی قرار داده شد و لشکر منظم برای سرنگونی جنبش ارتداد به مناطق مطلع روانه کرد. بارتر حضرت ابوبکر در مورد هوشمندی و تجربه جغرافیا معلوم می شود، طوری که او تقسیم لشکر مناطقی به آنان سپرد. از آن معلوم می شود که حضرت ابوبکر علم دقیق جغرافیا داشت و از تعداد افراد و علامات زمین و راههای عرب به خوبی آشنایی داشت. گویی جزیره عرب به شکل مجسم جلوی چشمانش بود، طوری که در زمانی قانونی با فناوری جدید راهنمایی گرفته می شود. هر شخصی در مورد فرق میان روانه کردن لشکرها و تعیین سمت آنان و مقام اجتماع و مقام دیدار دیگر بار آنان را تدبر کند. او آشکار معلوم خواهد ساخت که نظیر این چنین طرح از تمام جزیره عرب احاطه کرده بود و تمام لشکرها ارتباط دقیق داشتند. حضرت ابوبکر همیشه با خبر بود که لشکر کجا رسیده است. او از حرکت تمام امور آگاه بود و این هم آگاه بود که موفق شده اند. و از تعداد افراد و علامات حضرت ابوبکر در مورد هوشمندی و تجربه جغرافی معلوم می شود، طوری که او تقسیم لشکر و مناطقی به آنان سپرد. و از آن معلوم می شود که حضرت ابوبکر علم دقیق جغرافیا داشت و از تعداد افراد و علامات زمین و راههای عرب و به خوبی آشنایی داشت. گویی جزیره عرب به شکل مجسم جلوی چشمانش بوده، طوری که در زمان قانونی با فناوری جدید راهنمایی گرفته می شود. هر شخصی در مورد فرق میان روانه کردن لشکرها و تعیین سمت آنان و مقام اجتماع و مقام دیدار دیگر بار آنان را تدبر کند. او آشکار معلوم خواهد ساخت که نظیر این چنین طرح از تمام جزیره عرب احاطه کرده بود و تمام لشکرها ارتباط دقیق داشتند. حضرت ابوبکر همیشه با خبر بود که لشکر کجا رسیده است. او از حرکت و تمام امور آگاه بود و از این هم آگاه بود که موفق شده اند و فردا چه برنامه دارند. نظام نامه خیلی سریع و دقیق بود و اخبار از میدان جنگ همواره به مدینه در خدمت حضرت ابوبکر می رسیدند. او با تمام لشکر در ارتباط بود. بین مأموران مرکزی و میدان جنگ برای خبر رسانی ابو هیثم انصاری، سلمہ بن ابو برز اسلم و سلمہ بن وقش جایگاه ویژه‌ای دارند. لشکرهایی که حضرت ابوبکر روانه کرده بود با هم مربوط بودند، ارتباط داشتند و این از موفقیت خلافت بود، چون جز نظارت لشکرها نظمی بین آنان وجود داشت. علاوه از این تجربه جنگ از قبیل داشتند. در دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همان سران لشکر به مهمات و غزوه تجربه پیدا کرده بودند. نظام ارتش دولت حضرت ابوبکر از میان تمام جزیره عرب فوقیت داشت و امیر آن لشکرها سیف الله المسلول خالد بن ولید بود
و او در پیروزی ها و در جنگ ارتداد حامل ویژگی بود. تقسیم لشکر اسلامی به سبب طرح نظامی ویژه‌ای به عمل آمده بود، چون مرتدان در مناطق خود پراکنده بودند و با هم متحد نبودند. در مقابل مسلمانان جمع نشده بودند. قبایل بزرگ در مناطق دور پراکنده بودند. آنان فرصت نداشتند که با هم متحد بشوند، چون 3 ماه از زمان آغاز ارتداد گذشته بودند و دومین این که آنان لشکرکشی مسلمانان را علیه خود درک نکردند. آنان گمان کرده بودند که در طی چند ماه مسلمانان را نابود خواهند کرد. به این سبب حضرت ابوبکر خواست که بلافاصله نیروی آنان را از بین خواهد برد. قبل از این آنان برای کمک دروغ خودشان با هم متحد بشوند. حضرت ابوبکر قبل از گسترش فتنه از آنان پیگیری کرد و آنان را فرصتی ندادند تا سرشان بلند کنند و زبان خودشان دراز کنند تا مسلمانان را ضرر برسانند. نویسنده‌ای در مورد تعیین سران از حضرت ابوبکر ذکر کرده این گونه می نویسد که نخست این که در این نقشه بابت این روایت کرده شده بود که تمام لشکرها بین خودشان ارتباط و هماهنگی برقرار بنمایند. البته مناطقی و سمت‌های آنان مختلف بودند، اما تمام آنان با یک سلسله ارتباط داشتند. هماهنگی آنان و تفکیک و اتصال مجدد در پی قصدی بود که وقتی خلیفه در مدینه اقامت داشت و تمام امور را اداره کند. دومین این که صدیق اکبر برای محافظت مدینه که پایتخت بود قسمتی از لشکر را آنجا نگه داشت و همینطور جماعتی از صحابه بزرگ پیش خود نگه داشت. سوم این که ابوبکر با خبر بود که مناطقی که تحت تاثیر ارتداد قرار گرفته‌اند نیروی اسلامی وجود دارد. او نگران بود تا مسلمانان مورد ضرب و شتم مشرکین قرار نگیرند. بنابراین به سران فرمان دادند که کسانی که بین آنان قوی و نیرومند هستند آنان را همراه خود شامل بکنید. چهارم این که ابوبکر هنگام جنگ با مرتدین اصل الحرب خدعتون را در پیش گرفتند. اهدافی که ارتش باید در آنها برسد و پیگیری بکند دیگر بودند، اما او اهداف غیر از آن را اعلام می‌کرد. مبادا اینکه نقشه او برملا شود خیلی محتاطانه رفتار می‌کرد. اینطور در قیادت در راهنمای حضرت ابوبکر جنبه‌های مهارت سیاسی، تجربه علمی، رسوخ علمی و فتح و نصرت نمایان هستند. به مناسبت این حضرت ابوبکر 2 فرمان را نوشته بودند، یکی به شرف قبایل عرب و فرمان دوم برای راهنمایی فرماندهان سپاه. همین نویسنده دکتر علی محمد صلابی راجع به نامه می نویسد: می بینم که بعد از آمادگی لشکرهای اسلامی و انسجام آنها سلسله دعوتهای کتبی در ادامه می بود و این چیز نقش مهمی ایفا نمود. او نامه مهمی را نوشت که محتوایی بر موضوع محدود بود. حضرت ابوبکر قبل از اعزام ارتش برای سرکوبی مرتدین سعی نمود که تا حد توان خود این نامه را بین مرتدین و کسانی که بر ایمان استوار و پا بر جا بودند پخش کند. مردم را به سوی قبایل فرستاده و به آنها دستور دادند که باید به آنجا بروند و در مجالس این نامه را برای مردم بخوانند و این فرمان داد کسانی که محتوای این نامه را شنیدند باید به دیگران برسانند که حتی الان به آنها نرسید. حضرت ابوبکر در این نامه عوام و خاص همه را مورد مخاطب قرار دادند، یعنی کسانی که خواب بر ایمان خود استوار و ثابت قدم مانده‌اند یا راه ارتداد اختیار کرده‌اند.
تبری آن نامه حضرت ابوبکر را که او برای قبایل عرب نوشته بود نسبت به نویسندگان دیگر مفصل تر بیان کرده است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در اثر خود به نام سر الخلافه این نامه را نیز ذکر کرده است. ایشان علیه السلام فرمودند مناسب می‌دانیم که اینجا آن نامه را نقل کنیم که صدیق اکبر به طرف قبایلی که راه ارتداد را در اختیار کرده بودند نوشت تا کسانی که از این نامه اطلاع بیابند با نگاه به ترویج شعائر الله و ثبات و مقاومت در دفاع تمام سنن رسول از دست صدیق اکبر در ایمان و بصیرت پیشرفت کنند. سپس ایشان علیه السلام نامه را نقل می کنند که اینطور شروع می شود: بسم الله الرحمن الرحیم. این نامه از طرف ابوبکر خلیفه رسول برای هر خاص و عام است تا به هر کس که برسد خواه بر اسلام پافشاری کرده است یا مرتد شده است درود بر هر تبع هدایت باد که بعد از دریافت هدایت جانب گمراهی و کوربینی رو نگرداند. پس پیش شما خداوند متعال را ستایش میکنم که جز او هیچ کس لایق عبادت نیست و شهادت میدهم که جز خداوند متعال هیچ کس سزاوار پرستش نیست و او واحد و بی همتاست و محمد صلی الله علیه وسلم پیامبر و بنده او هستند و تعلیمی که ایشان آوردند ما تصدیق آن میکنیم و کسی که تکذیب آن را کرد ما او را کافر قرار میدهیم و با او اعلان جهاد میکنیم. اما باید روشن باشد که خدا محمد صلی الله علیه و آله و سلم را از طرف خود با حق مبعوث کرده و او را به طرف مخلوق جهت مبشر و نذیر فرستاده تا ایشان طبق دستور خدا مردم را به طرف خدا دعوت بنمایند و به طور خورشید که منور میکند تا ایشان صلی الله علیه و سلم کسی را که زنده است هوشدار بدهند و بر کافران فرمان او محقق گردد. کسی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را قبول کرد خدا آن شخص را به حق هدایت نمود و کسی که از ایشان روگردانی کرد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با او جنگید تا وقتی که به اسلام برگشت. سپس ایشان درگذشتند. بعد از این دستور خدا را اجرا فرمودند و با امت خیر خواهی کردند و مسئولیت که به عهده داشتند ایفا نمودند و خدا را در کتابی که نازل فرمود بر ایشان بر اهل اسلام این امر را روشن و آشکار ساخت. پس او فرمود انک میتون و انهم میتون. تجمین است تو میراستی و آنان هم میراستند. علاوه بر این فرمودند و ما جعلنا لبشر من قبلک الخلد افئمت هم الخالدون. و ما پیش از تو هم برای هیچ انسانی جاودانی مقرر نداشته ایم. آیا اگر تو بمیری آنان جاودانی اند؟ مزید بر آن به مؤمنان فرمودند و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله رسل افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم و من ینقلب علی عقبیه فلن یضر الله شیئا فسیجزی الله الشاکرین. محمد صلی الله علیه وسلم فقط فرستاده خداست و پیش از او فرستادگان دیگری نیز درگذشته‌اند. آیا اگر او بمیرد و یا کشته شود شما به عقب برمیگردید و هر کس به عقب باز گردد هرگز به خدا ضرری نمی‌رساند و نمی‌رساند و خداوند به زودی شاکران را پاداش خواهد داد. سپس ایشان صلی الله علیه السلام می‌نویسند کسی که پرستش محمد صلی الله علیه و آله و سلم می‌کرد او باید آگاه باشد که ایشان صلی الله علیه و سلم درگذشتند و آن که پرستش خدای واحد یگانه را می‌پردازد مطلع باشد، با خبر باشد که خدا در کمی نوشت او زنده است و قایم و جاودان است. او هرگز نمی‌میرد و نه خواب سبک و سنگین او را فرا می‌گیرد. او مراقب کارهای خود است و منتقم است و دشمن خود را عقوبت می‌کند. من به شما تأکید میکنم که تقوا را پیشه کنید و آن بخت و نصیبی که در بارگاه خدا برای شما تعیین شده است به دست بیاورید
و بر آن تعلیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای شما آوردند عمل بکنید و این که هدایت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را سر مشق قرار بدهید و دین خدا را محکم بگیرید، چون هر آن که خدا بهش هدایت ندهد گمراه است و هر آن که خدا بهش نجات ندهد در امتحان قرار خواهد گرفت و کسی که خدا به داد آن نرسد درمانده خواهد ماند. هر که را خداوند به راه حق هدایت کند حقیقتا او را راه یافته و به سعادت دو جهان رسیده است و هر که را گمراه قرار دهد او گمراه است. من یهدی الله فهو المهتد و من یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا. خدا هر که را راهنمایی کند راهیاب واقعی اوست و هر که را گمراه نماید هرگز سرپرست و راهنمایی برای وی نخواهی یافت و هیچ فعل او که در دنیا به جا آورد به درجه معقولیت نخواهد رسید. ایشان می‌فزایند که هیچ فعل او که در دنیا به جا آورد مقبول نمی شود تا وقتی که اسلام نمی آورد و نه در روز رستاخیز از او تاوان یا معاوضه پذیرفته شود. همینطور از این امر مطلع گشتم که عده‌ای از شما بعد از آوردن اسلام و پیروی احکام آن خدا را گول زده و از روی غفلت و نادانی سخن شیطان را قبول کردند و از دین خود راه ارتداد اختیار کردند. خدا فرموده است و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس کان من الجن ففسق عن امر ربه افتتخذونه و ذریته اولیاء من دونی و هم لکم عدو بئس للظالمین بدلا. ما به فرشتگان گفتیم برای آدم سجده کنید، آنان جملگی سجده کردند مگر ابلیس که از جنیان بود و از فرمان پروردگارش تمرد کرد. آیا او و فرزندانش را با وجود اینکه ایشان دشمنان شمایند به جای من سرپرست و مددکار خود میگیرید؟ ستمکاران چه عوض بدی دارند. علاوه بر این خدا فرمود ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا انما یدعو حزبه لیکونوا من اصحاب السعیر. بیگمان اهریمن دشمن شماست، پس شما هم او را دشمن بدانید. او پیروان خود را فرا میخواند تا ساکنان آتش سوزان جهنم شوند. و یعنی حضرت ابوبکر استناد داده به این نامه می‌فرماید من بر لشکری که شامل مهاجرین، انصار و از تابعین کسانی که به حسن عمل پیروی می‌کنند فلان شخص را جهت فرماندهی تعیین کرده به طرف شما می‌فرستم و بهش این دستور دادم تا زمانی که به پیام خدا فرا نخواند نباید گردن کسی را بزند یا با کسی بجنگد. بعد از این اگر کسی این پیام را قبول کند و اسلام بیاورد و برگردد و اعمال نیک را به جا بیاورد او را بپذیرد و به کمک او برسد و در صورت انکار بهش دستور دادم که او باید با آن شخص بجنگد و هر کی را که دست به یابد رها نکند یا آنها را آتش بزند و به هر روشی که باشد آنها را باید به قتل برساند و زنان و بچگان را به اسارت ببرد و از هیچ کس به جز اسلام نباید چیزی بپذیرد. پس هر که از او پیروی بکند برایش بهتر است و کسی که او را یعنی فرمانده مرا ترک کرده نتواند خدا را عاجز کند و من به پیک خود دستور دادم که این نامه مرا در هر مجلسش شما بخواند و از آن به عنوان اعلام اسلام تلقی می شود. وقتی مسلمانان از آن دهند آنها نیز باید از آن دهند تا مسلمانان از حمله دست نگه دارند و اگر آنها از آن ندهند هرچه سریعتر
بر آنها بتازید و اگر از آن بدهند اموری را که بر آنها واجبند از آنها بخواهید و اگر انکار کنند به زودی بر آنها حمله کنید. سپس اگر اسلام بیاورند باید از آنها قبول کنید. به هر حال در این مورد توضیحات مذکور هستند که چرا با آنها جنگیدن و چرا با همه‌شان این چنین رفتار را روا داشتند، چون آنها جنگجو بودند و بر مسلمانان جنگ تحمیل کردند و نه تنها جنگ می کردند بلکه بر مسلمانان بی سلاح ظلم و ستم می کردند. حضرت ابوبکر نامه دوم را به طرف فرماندهان لشکر که تعدادشان بالغ بر 17 بود فرستاد. ذکرشان عنوان شده است و نامه‌ای که به طرف فرماندهان فرستاده درج ذیل است. بسم الله الرحمن الرحیم. این فرمان از طرف خلیفه رسول برای فلان شخص نوشته شده است، هنگامی که او یعنی حضرت ابوبکر آن شخص را با ارتش مسلمانان برای مبارزه با مرتدین اعزام می‌کرد. حضور انور فرمودند یعنی نام امیر بر آن نوشته شده است. او به آن امیر به تاکید این دستور داده است که در هر امر چه از لحاظ ظاهر باشد و از فاطن تا حد توان خود تقوای خدا را پیشه کند و بهش دستور داد که در امور خدا جد و جهاد و تلاش و سعی کنند و با کسانی که از اسلام روی گردان شده‌اند برگشتن و آرزوهای شیطانی را برآورده کرده‌اند جهاد کنند. نخست به آنها اتمام حجت کند، آنها را به اسلام دعوت دهد. اگر آنها اذعان دارند از جنگ با آنها دست بکشند و اگر آنها به اسلام نگروند بیدرنگ بر آنها بتازند حتی آنها پیش او سر تسلیم خم بکنند و او به آنها فرصت ندهند، یعنی فرصتی که در آنها برای جنگ آماده بشوند و بار مسلمانان بتازند. علاوه بر این او نباید از جنگ با آنها جلوی مسلمانان را بگیرد، یعنی اگر مسلمانان مطمئن باشند که آنها دست و جنگ و جدال میکشند و تمایل به مبارزه آرایی می‌دارند و در این صورت آن فرمانده نباید جلوی مسلمانان را بگیرد که با آنها نجنگند. حضور انور فرمودند این دستور به آن فرمانده ها را داد که اعضای لشکرشان بیشتر شرایط مناطق آگاه می بودند. پس کسی که دستور خدای عزوجل را اذعان داشت و اطاعت او را پیشه کرد، در این صورت فرمانده باید این اعتراف او را بپذیرد و با روش مناسب کمک او بکند و او را به روش شایسته یاری کند و فقط به آن مبارزه کنند که پس از اعتراف به آنچه که از جانب خدا آمده است خدا را انکار کرد. اگر وی دعوت را بپذیرد سرزنش نمی شود و خداوند از آنچه که کتمان کرده است بازخواست می کند و هر که پیام خدا را نپذیرد و در هر کجا که باشد و هر چه قدر هم که ثروتمند باشد با او جنگیده و کشته شود. از هیچ کس جز اسلام چیزی پذیرفته نمی شود و پس هر که اسلام را قبول کرد اقرار کرد و قبول شود و معارف اسلامی به او تعلیم داده شود و هر که منکر شود یعنی پس از اسلام مرتد شود و بجنگد، آنان با معارف اسلامی مبارزه می کنند. توضیح دهید که اسلام چیست و واقعیت چیست. آنان نمی توانند با ادعای مسلمانانی با دولت مبارزه کنند. هر که امتناع کند و او جنگ کرده شود، اگر خداوند او را بر آنها پیروز کند با سلاح و آتش و شدت کشته شود. سپس خداوند هر چه به او از مال فیء عطا کند جز به خمس تقسیم کند، آن به ما ارسال خواهد کرد و آنان فرمانده لشکر همراهان خود را از عجلت و فساد باز کند و هیچ غریبه‌ای وارد آنها نشود تا اینکه بداند چه لیاقتی دارد. مبادا جاسوس باشد، یعنی یک نفر میانشان وارد شود و جاسوس باشد، با دقت بررسی کند. مبادا جاسوس باشند و مسلمانان به خاطر دچار مشکل شوند. با مسلمانان در سفر و اقامت ملایم و معتدل باشد و از آنان با خبر باشد. بخشی از لشکر را دستور شتابکاری از بخش دیگر ندهد. با مسلمانان در رفتار و گفتار از خوش اخلاقی استفاده کند. اکنون مواردی وجود دارد که باید توضیح داده شود اما توضیح داده نشده است. گاهی غلط تصور اسلام ایجاد می شود. من در
گذشته توضیح دادم که همه این مردان جنگاور بودند و نه تنها جنگیدند بلکه بر مسلمانان که در منطقه آنان بودند ظلم کردند. آنها را کتک زدند، آنان را و خانه هایشان را سوزاندند. آنگاه ابوبکر گفت که باید از آنها به همین طریق انتقام گرفت و همانطور حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز نامه را نقل کرده است که باید به همین طریق انتقام گرفت، زیرا همینطور دستور قرآن و خداست که برای انتقام بر حسب گناه مجازات شود. اما در توضیح این موضوع یکی از نویسندگان دکتر علی محمد صلابی چنین نوشته است که مرتد باید در آتش انداخته شود، سوزاندن کسی هم جایز نیست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز فرموده آن عذاب آتش فقط کار خداست. اما در اینجا دستور سوزاندن آنها داده شد، زیرا این اراذل با مؤمنان همین رفتار کردند، بنابراین این کار به عنوان یک خصاص بوده. در این کتاب در ضمن نامه حضرت ابوبکر رضی الله عنه همچنین نوشته شده است که هر کس از بازگشت به صفوف مسلمین امتناع ورزید و به ارتداد مصر شود، وی از جنگاوران است و حمله بر او لازم است، باید کشته شود یا سوخته شود. خداوند متعال در قرآن نیز فرموده است که اگر کسانی که شما را دوچار مشکل میکنند همان گونه که با شما کردند مجازاتشان کنید، همانطور که در خطبه گذشته اشاره کردم. و هنوزم که شورشان مرتکب جرم سوزاندن مسلمانان، کشتن مسلمانان به طرز فجیع بودند، آنها در آتش سوختند، خانه هایشان را سوزاندند، آنها را سوزاندند، فرزندان و همسرشان را سوزاندند و به نان مسلح کردند. لذا حضرت ابوبکر دستور دادند آنان را همانطور بکشند و باید با آنان همان گونه رفتار بکنند که مسلمانان رفتار کردند. به هر حال انشالله در آینده این ذکر بیشتر توضیح داده می شود. در ماه رمضان ممکن است خطبه ها به موضوعات دیگر هم ارائه بدهم و ایراد بکنم، ممکن است کم زمان ببرد، اما به هر حال در هر خطبه‌ای که در این مورد خواهد آمد جزئیات بیشتر ارائه خواهد دام. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.